سلام، تو این ویدیو میخوام این گوشواره‌ای که تو گوشم میبینید با این و این و این و این با چند تا گوشواره دیگر رو با خمیر داس بهتون آموزش بدم. بریم با هم ببینیم. خب یه مقدار خمیر داس از قبل دارم. خمیر داس رو بارها بهتون معرفی کردم. یه خمیر مجسمه سازی هوا خشکه، یعنی وقتی در مجاورت هوا قرار میگیره شروع میکنه به خشک شدن، پس نیازی به کوره و پختن نداره. اصلا نباید این کار با خمیر داس انجام بدید، چون این خمیر تحمل حرارت و گرما رو نداره. من یه مقدار از خمیر رو جدا میکنم، بقیه رو میذارم تو پاکت خودشو میبندم، دوباره میذارم تو پلاستیک و درشو میبندم که خشک نشه. این خمیر رو از بعضی از لوازم تحریری‌ها، لوازم هنری فروشی‌ها و پیج‌ها و فروشگاه‌های اینترنتی میتونید تهیه کنید. کافیه تو گوگل بزنید خمیر داس براتون میاره. من یه مقدار میز و خیس میکنم، حسابی پخشش میکنم که فقط نمدار بشه، به خاطر اینکه کاغذ شیرینی بهش بچسبه و رول نشه. بعد با کمک وردنه خمیرم رو پهن میکنم. دقت کنید همین که خمیر رو از بستش خارج میکنید شروع کنید به شکل دادن خمیر، چون وقتی از بسته بندیش خارج میشه در مجاورت هوا قرار میگیره و شروع میکنه به خشک شدن، پس بین درست کردنش فاصله نندازید. ضخامت خمیر بستگی به سلیقه و کار خودتون داره، ولی سعی کنید نه خیلی نازک باشه که زود بشکنه، نه اونقدر کلوف باشه که سنگین بشه. ضخامت خمیر من به این اندازه است. نیاز داریم به یه سری کاتر گوشواره. این کاترها رو هم از لوازم هنری‌ها میتونید تهیه کنید، هم تو گوگل سرچ کنید کاتر گوشواره. پیج و فروشگاه‌هایی که این کاترها رو میفروشن و بهتون نشون میده. مدل‌های مختلفی داره، برای کار با خمیرهای دیگه هم میتونید ازش استفاده کنید، مثل خمیر پلیمر. نکته مهم این بخش اینه که چون خمیر رو به صورت دستی پهن کردم، شاید خیلی کم ضخامت جای مختلفش با هم دیگه فرق داشته باشه. سعی کنید هر دو جفت گوشواره رو از یه قسمت خمیر قالب بزنید تا ضخامت هر دو جفت نزدیک به هم باشه. خیلی آروم و با دقت قالب بزنید. برای بیرون آوردن خمیر از قالب بدون اینکه فشار زیادی وارد کنید یا رد ناخنتون روش بیفته، آروم خمیر رو از قالب خارج کنید. بعد هر بار قالب زدنم کاترتون رو تمیز کنید. با کمک این کاتر کوچیک قسمت بالای گوشواره رو قالب میزنم. وسط این کاتر یه خط قرار گرفته برای اینکه ما به دو قسمت مساوی تقسیم کنیم. بعد از اینکه قالب زدم با کمک کاردک بدون اینکه بکشم فشار میارم و به دو قسمت تقسیم میکنم، چون اگه کاردک رو بکشید خمیرتون به سمت پایین کشیده میشه. البته همیشه نیاز به کاترهای طرحدار ندارید. شما میتونید خودتون بدون نیاز به کاتر طرحتون رو با کمک هر ابزاری که دارید روی خمیر بکشید. من چند تا از گوشواره ها رو بدون استفاده از کاتر با کمک کاردک کوچیک درست میکنم.
الان با کمک آب لبه های کارم رو صاف میکنم. فقط تا جایی که میتونید از آب کمی استفاده کنید. آب مقاومت کارتون رو کم میکنه. اول تلاشتون رو بکنید با دست یا هر ابزاری که دارید کارتون رو صاف کنید. اگه جایی نیاز به صافی بیشتری داشت با کمک آب سطح کارتون رو صاف کنید. هیچ وقت داخل خمیرتون آب اضافه نکنید و با آب خمیرتون رو نرم نکنید، چون با این کار در واقع فرمول خمیر رو دارید دستکاری میکنید. تیکه‌های اضافه خمیر رو خیلی آروم و با دقت بدون اینکه شکل خمیر به هم بخوره بردارید. برای این کار میتونید از کاترم کمک بگیرید. خب من همه کار رو تا جایی که میشد صاف و مرتب درست کردم. الان با کمک یه سوزن شروع میکنم جاهایی که قراره بعداً بهش گیره گوشواره یا حلقه‌های فلزی وصل کنم و سوراخ میکنم. بعضی از گوشواره ها رو میخوام پشتش سوزن بچسبونم، برای همین سوراخ نمی کنم. حالا همه تیکه ها رو میذارم روی کاغذ تا کاملا خوش بشه. همونجور که میبینید لبه های کار خوش شده و رنگش روشن شده. باید کل کار روشن بشه. هر چند ساعت یک بار پشت و رو میکنم، جاشونو تغییر میدم تا قشنگ همه جاش هوا بخوره و خوش بشه. خب بعد از 24 ساعت کاملا خمیرم رنگش روشن شده و خوش شده. بعد از خوش شدن یه حالت گچی پیدا میکنه. تو این مرحله با کمک سنباده نرم تمام کارم رو سنباده میزنم. مقاومت خمیر داس بعد از خوش شدن شبیه ظروف سفالی میشه. مثل تمام مجسمه ها و ظروف سفالی که وقتی فشار زیادی بهشون وارد بشه میشکنن. برای همین راحت میتونید سنباده بزنید. کلا سنباده زدن جزو مراحل مهم کار با خمیر داسه، پس حذفش نکنید. بعد با دستمال مرطوب تمام کارتون رو تمیز کنید، چون اگه این کار رو نکنید گرد و خاک روش موقع رنگامیزی با رنگتون ترکیب میشه و رنگتون رو کدر میکنه. راستی این گوشواره ها اصلا سنگین نیست، یعنی روی گوش کشیده نمیشه، ولی طبیعتا اگه خیلی ضخیم و کلوف درست کنید سنگین میشه. اگه نگران شکننده بودن این گوشواره هم هستید، باید بهتون بگم این گوشواره ها میشکنن، ولی نه خیلی راحت و با فشار کم. پس نگران نباشید، برای گوشواره درست کردن مناسبه. من همه اینا رو سنباده زدم و پاک کردم. الان میخوام رنگامیزی کنم. از رنگ اکریلیک میخوام استفاده کنم، چون مناسب ترین رنگ برای خمیر هواخوش همین رنگ اکریلیکه. قلمو در هر سایزی که نیاز دارید. من از قلموهای ظریف استفاده میکنم. حلال رنگ اکریلیک آبه. سعی کنید در حدی آب استفاده کنید که رنگتون خیلی شل نشه و نتونید کنترل کنید. اونقدرم صفر نباشه که به زور قلمو رو حرکت بدید و رد قلمو روی رنگ بمونه. یه رنگ با غلظت متعادل میخواید. میتونید با گواش هم رنگ کنید، ولی رنگ اکریلیک با رنگ گواش یه تفاوت مهم داره. اونم اینه که گواش مقاومتش در برابر رطوبت خیلی کمه. یعنی اگه دستتون مرطوب یا خیس باشه بهش دست بزنید رنگ پس میده. ولی مقاومت اکریلیک در برابر رطوبت بیشتره. یعنی اگه دستتون مرطوب باشه یا با یه دستمال خیس روش بکشید کارتون خراب نمیشه. البته این به این معنا نیست که اکریلیک ضد آبه، میتونید کارتون رو بشورید. فقط مقاومت خوبی در برابر رطوبت داره. خمیر داس هم ضد آب نیست. مثل تمام وسایل تزیینی خونه، مثل تابلوها، مجسمه ها، گلدونای سفالی، ظروف دکوری
که شما اونا رو نمیشورید، فقط با دستمال مرطوب پاکشون میکنید. در واقع شما برای ساخت ظروف قابل شستشو مثل ظروف لعابی به خمیر و گل و رنگ مخصوص کوره نیاز دارید که تحمل گرمای کوره رو داشته باشن و قضیهش با این خمیرها کاملا متفاوته. ولی شما میتونید وقتی کارتون تموم شد با موادی مثل وارنیش و جلا و رزین کارتون رو یه مقدار مقاومتر و براق‌تر کنید. وارنیش و جلا هم به صورت اسپری هست هم به صورت قوطی که شما میتونید با کمک ابر یه لایه روی کارتون بزنید، ولی رزین کاملا فرق داره که جلوتر بهتون میگم. من اول زمینه کارم رو رنگ کردم، حالا شروع میکنم به اضافه کردن جزئیات. من متناسب با سلیقه خودم یه سری طرح روی گوشواره‌ها میکشم. خب من تصمیم گرفتم روی کارم و یه لایه رزین بزنم. شما میتونید این مرحله رو حذف کنید یا وارنیش و جلا بزنید. اگه میخواستید مثل من رزین بزنید نیاز دارید به ترازوی گرمی. اول لیوان رو روی ترازو میذارم، بعد ترازو رو روشن میکنم که وزن لیوان حساب نشه، چون توی رزین حتی 1 گرم هم مهمه. تو بسته‌های رزین 2 تا ماده هست، یکی رزین یکی هاردنر. هیچ کدوم به تنهایی مورد استفاده نیست، باید با همدیگه مخلوط بشن. حالا چجوری؟ هر چقدر که رزین ریختیم به اندازه نصفش هاردنر اضافه کنیم. الان من 100 گرم رزین ریختم. ترازو رو خاموش میکنم تا حتی چند مسقال کم و زیاد نشه. به اندازه نصفش یعنی 50 گرم هاردنر اضافه میکنم. دیگه به ترازو احتیاج ندارم. خوب به هم میزنم حدوداً 2-3 دقیقه تا یک دست بشه. این تازه شد اون رزینی که ما بهش احتیاج داریم. بلافاصله تا رزین خوش نشده یه مقدار روی سطح گوشواره ها میریزم، با کمک خلال دندون پخش میکنم جوری که سرازیر نشه، فقط لبه ها رزینی بشه.
اگه روی کارتون حباب ایجاد شد، از فاصله 30 سانتی متری با فندک اتمی یه مقدار روشو بگیرید تا حبابا از بین بره. بعد از 1 روز که کاملا رزین خوش شد، با حلقه های فلزی سایز مناسب با کارم تیکه های گوشواره رو به هم وصل میکنم. اینا میخای گوشواره هستن که خرازی ها و فروشگاه های اینترنتی میفروشن. با کمک چسب قطره‌ای قوی میخا رو پشت گوشواره وصل میکنم. تنوع گیره ها و خرج کار بدلیجات خیلی بالاست. شما میتونید با گیره های مختلف کلی گوشواره های خوشگل درست کنید. کلا این گوشواره هایی که میبینید با توجه به نیاز و توانایی و سلیقه من درست شده. مطمئنم شما خیلی قشنگتر و خلاقانه تر میتونید درست کنید. یه نکته مهم اینجا بهتون بگم، اگر میخواستید گوشواره‌تون زمینش سفید باشه حتما رنگ سفید بزنید. مثل من مستقیم روی خمیر نقاشی نکنید، چون الان این گوشواره بعد از اینکه رزین روش اومد رنگش توسی شد و رنگش کدر شد. خب اگه این آموزش رو دوست داشتید، براتون مفید بوده، حتما لایک کنید، نظرتون رو برام کامنت بذارید و کانال منو سابسکرایب کنید.